سلام دوستان، در مورد رایتینگ آیلتس مسائل و بحث خیلی زیاده. هر کی اومده یه سبکی از خودش در آورده، هر کی اومده یک بیگ دیل ازش ساخته و یک چیز پیچیده‌ای که اکثر بچه‌ها رو میترسونه و نمیخوان اصلا برن سمتش. یه تعداد استادا اومدن ساختارهای خاصی رو تعریف کردن، اینجوری شروع کن، اینجوری تموم کن، اینجوری برو جلو. یه تعداد اومدن میگن خب نه، این سبکی اوکی نیست، نمیدونم فلان ساختارها خوبه. ساختارهای از پیش ساخته رو به شاگرد غالب میکنن، میگن با اینها بنویس، بدون اینکه بر اصل مطلب که خود رایتینگ دقت بکنن. تو این ویدیو و 5-6 تا ویدیویی که بعد این خواهد اومد میخوام روی این قضیه فوکس بکنم و یه ذره باز بکنم بحث رو. ما 4 تا فاکتور اصلی داریم: task response, coherence and cohesion, lexical resource و همچنین grammatical range and accuracy. حالا کدوم یکی از اینها باید ببینیم مهمه، تو کدوم یکیش ضعف داریم و اون رو بهتر بکنیم. میخوام یک ذره این میث هایی که این افسانه هایی که دور حول محور رایتینگ در واقع توی آیلتس هستش رو باز بکنم براتون و انشالله که بتونم کمک خوبی باشم رایتینگ های خوب بنویسید. در خدمتتون هستم. این سری اول ویدیو هاست، با این سری همراه باشید.